خوبه به نظرت؟ خیلی خب سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون خوب باشه. من شقایق هستم، به کانال یوتیوب من خوش اومدید. همونطور که میدونید بهار داره نزدیک میشه و من قرار امروز با کلی گلای خوشگل که گرفتم یه ویدیو قشنگ براتون درست کنم. قبل از هر چیزی اول گلایی که گرفتم و قرار کوتاه کنم و تو گلدونا بچینم. بعدش هم میخوام ویدیو این تخم مرغا رو براتون بذارم که به یه روش دیگه تخم مرغای 7 سینه امسالیمون رو خوشگل کنیم. همینطور شمایی که درست کردم من ویدیوشو میخوام براتون بذارم. اگه شما هم دوست داشتید میتونید درست کنید و توی 7 سینتون از این شما و این تخم مرغای خوشگل رنگی استفاده کنید. من امروز میخوام کنار شما 7 سینم هم بچینم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید تا امروز یه 7 سین خوشگل و کنار هم دیگه بچینیم. اونجایی که من عاشق گلا هستم و کلی از گلا انرژی میگیرم. میدونم خیلی ها تو اینجوری هستید که از گلا انرژی میگیرم. البته من گیاه هم خیلی دوست دارم، خیلی سعی کردم تو خونه گیاه داشته باشم ولی از پسش بر نیومدم. ولی گلا رو واقعا دوست دارم و خلاصه عاشق اینم که هر روز تو خونه گلدون گل باشه و من از دیدنشون لذت ببرم. میدونید دیگه هلندم که کشور گلاست. الانم ماه می و ماه آپریل و می باغ گل هلند دیگه باز میشه و کلی فستیوال دارن که اگه من برم حتما براتون ویدیو میذارم. این گلا خیلی عمرشون طولانیه، فقط کافیه با آب سرد همیشه آبشون رو عوض کنید و تو آب سرد نگه دارید. الان این تموم شد. لئو لوسی کجا رفت؟ آقا لئو لوسی کجا رفت؟ لئو میگه موقع خوردن مزاحم من نشید. خب یکی از کارهایی که ما برای 7 سینه انجام میدیم رنگ کردن تخم مرغه که من امروز میخوام به یه روش دیگه تخم مرغامون رو خوشگل کنیم. برای تزیین این تخم مرغا رو که باید از قبل حتما بپزیم و آماده کنیم و احتیاج داریم به این دستمال کاغذی‌ها. بهتر دستمال کاغذیاتون طرحدار باشه که حالا طرحش هم بستگی به سلیقه خودتون داره. من از این طرحهای گنجشک استفاده کردم چون میخوام با همین طرح شمارم تزیین کنم. برای درست کردن شمع میتونید از شمع سفید ساده استفاده کنید. خب به سفیدی یه تخم مرغ احتیاج داریم که من اینجا سفیدی رو از زردی جدا میکنم. الان سفیدی تخم مرغ آماده است، میذاریم کنار و باید این دستمال کاغذیامون رو برش بزنیم. ببینید اول خب به این شکل این دستمال رو از لایه دومش جدا میکنیم. خب این لایه رو میذاریم کنار، باش کار نداریم و شروع میکنیم به برش زدن این گنجشکا. خب الان من دستمالا رو برش زدم و به این شکل گنجشکا رو جدا کردم، یعنی طرحی که میخواستم رو جدا کردم. خب الان من یه چیزی تهیه کردم که خیلی میشه تخم مرغ رو به این شکل بذاریم روش و راحت تر تزیینش کنیم. ولی شما اگه اینو نداشتید رو دستم میشه. حالا من اونجوریشم بهتون نشون میدم. به این شکل تخم مرغ رو میذاریم توش و میتونیم روش کار کنیم. گفتم با دستم میتونید این کارو بکنید. خب این طرح رو به این شکل میذاریم روی تخم مرغ. میبینید به این شکل میذاریم روی تخم مرغ و شروع میکنیم با این سفیده تخم مرغ رو مالش کردن. برای اینکه راحت تر بتونید کارتون رو انجام بدید میتونید از تیکای کوچیک‌تر استفاده کنید و تیکای کوچیک‌تر روش بزنید.
دیگه کوچیکشو برش زدم از دوباره که بهتون نشون بدم. به این شکل خیلی راحت. بعد میذاریم و اجازه میدیم تا این سفیدی تخممون خوش بشه و بعد میتونیم خیلی راحت ببینیم که چه کار زیبایی شد. من الان یکش آماده کردم میذارم کنار. چقدر خوشگل شد. فقط ببینید چقدر خوشگل شد. هنوز خوش نشده ولی انقدر دلبر شدن. همشون خوشگلن. خب ما برای تزیین شمع از دوباره به همین دستمال کاغذی احتیاج داریم. این استیکرها رو طرحی که روش هست و باید اول قیچی کنیم. برای شمع میخوام یه دونه بلندش رو قیچی کنم. خب همونطور که برای تخم مرغ دیدید باید اول دستمال کاغذیه رو به 2 قسمت تقسیم کنیم، یعنی یه لاش رو بندازیم دور، یه لاش رو ما احتیاج داریم. بعدش به این شکل برش بزنیم. ببینید خب الان من چند تا برای اینکه وقتمون و زمانمون گرفته نشه چند تا برش زدم و میخوام شروع کنم و روی شمعم هم اینا رو بچسبونم. خب برای چسبوندنش روی شمع ما این استیکرها رو به این شکل، برای اینکه خوشگل تر دیده بشه، به این شکل میذاریم روی شمع و اتومون رو میزنیم به برق. زیر دستمون یه چیزی بذاریم که اگه شمع آب شد نریزه. خب به همین شکلی که میبینید اتو رو میذاریم روش و خیلی آروم میکشیم. به این شکل با حرارت اتو اینا قشنگ میچسبه. خب همینطور که میبینید شمعم تموم شد. به همین خوشگلی چقدر قشنگ شد و این تخم مرغامون که حسابی دلبر شد. ببینید خیلی خوشگل شد. میخواستم یه چیزی راجع به این رومیزی خوشگل بگم که خودم خیلی دوستش دارم. زمانی که رفته بودم ایران، همونطور که میدونید من امسال بعد از 9 سال رفتم ایران. زمانی که رفتم ایران این رومیزی رو خونه داداشم دیدم، خیلی خوشم اومد و خیلی دوستش داشتم. از جلو میارم بهتون نشون میدم، فوق العاده خوشگله. طرح قالیای اصیل ایرانیه. ببینید فقط چقدر این رومیزی خوشگله. من که میگم انقدر عاشقش شدم. داداشم و زن داداشم همینطوری جمع کردم و دادم به من. البته خیلی تو تهران گشتن تا لنگش رو پیدا کنن ولی پیدا نکردم. ببینید حالت مخملیه، ببینید خیلی زیباست. من از همینجا میخوام ازش تشکر کنم. خودشون هم تازه گرفته بودم ولی خیلی خوشگله و من خیلی دوستش دارم. زیر این شمع یه ذره آب کنم تا راحت. آره الان خوب شد. ظرفای سفالی 7 سینی که میبینیدم هدیه زن داداشمه. خیلی از رنگشون خوشم اومد و دوست داشتم. خب میخوام سنجتا رو بذارم با امید خدا که سال خوب و پربرکتی باشه واسه هممون. اونجایی که من میدونم سنجت توی 7 سین ما نماد عشق و برادریه و همینطور سکه که سکه هم نماد برکته و همینطور سیر که نماد سلامتی و پاکیزگیه. خب من میخواستم 4 تا دونه سیر بذارم به این شکل. این هم هست و همینطور سیب که نماد زیبایی و سلامتیه. خب سنجت و سیر و سیب و سکر گذاشتم و الان نوبت سمنوه. دوستان من تا حالا خودم سمنو درست نکردم، مثلا سمنو نخوردم ولی خیلی دوست دارم یه بار سمنو درست کنم و خیلی تعریفشو شنیدم که میگن خیلی خوشمزه است. این سمنو از فروشگاه ایرانی خودمون تهیه کردم
که مخصوص همین روزا همیشه نزدیک سال نو که میشه این سمنو رو درست میکنم و میارم. تا اونجایی که من میدونم سمنو هم سمبل زایش و فراوانی و انرژیه. امیدوارم که همینطور باشه واسه هممون. خب سین بعدیمونم سماخه که نماد پیوند دلها و عشق بین خانواده است. اینم از سماخمون. من 7 سینمون آماده است. قدمون سبزه که بچه‌ها من سبزه درست نمی‌کنم. از اونجایی که مامانم همیشه میگفتش که ما سبزه نمیذاریم، دستمون سبزه نمیفته. منم از همون موقع بچگی دیگه هیچ وقت سبزه نذاشتم و تنها چیزی که همیشه میذارم سنبل و گل و این جور چیزا. شما مگه همچین چیزی شنیدید حتما تو کامنت ها برام بنویسید. خاطر همین پس من سبزه نذاشتم و 7 سینمو سین آخر 7 سینمو با سرکه میخوام تموم کنم. بریم تا یه 7 سین خوشگل بچینیم. اینم از تخم مرغایی که رنگ کردیم. اینم از گلای خوشگلمون. خب مونا این اینجا جاش خوبه نظرت؟ عالی. عالی. پشت دیگه زیاد دیده نمیشم. نداره. خوبه. خب دوستان اینام که دارید میبینید همون شیرینیاییه که من درست کرده بودم و ویدیوشو تو کانالم گذاشتم. اگر که دوست داشتید من لینکش رو زیر همین ویدیو میذارم، میتونید برید و از اونجا نگاه کنید. شیرینی‌ها واقعا خوشمزه است. با اینکه من الان یه هفته‌ای هستش اینا رو درست کردم و تو یخچال گذاشته بودم، الان در آوردم تا رو میز 7 سین ازش استفاده کنم. خب میز 7 سینم که بدون آجیل و نقل اصلا نمیشه. اینم از آجیل و نقلمون و این خوشمزه های دلبر. این شیرینیام که میبینید شیرینی زبان و پاپیونی که من عاشقشم. البته اینو برام از ایران سوغاتی فرستادن. اصلا دلم نمیاد بازش کنم بخورم، ولی اینجا میذارم که سر فرصت بخوریم. البته این همونطور که گفتم سوغاتی ایرانه. همینطور کلی گز برام فرستادن که اینا هم سوغاتی ایرانه که دلمو برده. خب دوستای عزیزم همونطور که دارید میبینید تقریبا 7 سین من آماده شد. البته اگه من تا شب عید نخوام تغییرش بدم. خیلی خوشحالم که کنار شما این کارو کردم. خیلی دوست داشتم یه همچین ویدیویی تو سال اولی که یوتیوبمو شروع کردم توی کانالم داشته باشم. میخواستم راجع به این آبی که داخلش سیبو گذاشتم خاطره‌ای که دارم اینه که مامان من همیشه شبای عید داخل یه ظرفی یه مقدار آب میریخت و یه دونه از سیبو رو قارچ می‌کرد و می‌ذاشت داخلش و صبحش ما میرفتیم و از این آبی که توش سیب بود می‌خوردیم. میتونم بهتون بگم قشنگ طعم بهشت میداد و اون خاطره قشنگ که از مادرم دارم هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. من با اینکه خیلی ساله از ایران دورم و شبای عید و سال نو کنار خانواده‌ام نیستم، دور 7 سین کنار هم جمع نمیشیم، ولی همیشه سعی میکنم 7 سین و سنت‌های ایرانی رو انجام بدم تا بچه‌ها ببینن و هیچ وقت فراموش نکنن که ما ایرانی‌ها چقدر چیزای قشنگ و چه سنت‌های قشنگی داریم تو کشور خودمون. الانم که میگم تصمیم گرفتم این ویدیو درست کنم خیلی خوشحالم. من تقریبا پارسال همین موقع شروع کردم به درست کردن ویدیوها و یوتیوبم رو شروع کردم و الان که برمیگردم به روزهای اولی که ویدیومو درست کردم و میبینم فکر میکنم که چقدر شماها بهم کمک کردید و چه انرژی خوبی بهم دادید، چون که اصلا ویدیویی که اوایل کارم شروع کردم اصلا ویدیوی پرفکت و عالی نبودن و خودم میگم برمیگردم این حس رو دارم، ولی الان رفته خیلی بهتر شده. دیگه خیلی راحت‌تر جلوی دوربین در میام، میتونم با شما ارتباط بگیرم. اینا همه به خاطر انرژی خوبیه که من توی این 1 سال از شما گرفتم، مخصوصا اون 1000 نفری که برای اولین بار منو سابسکرایب کردید و من شما هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. من همیشه از شما، از لایک ها و کامنت های شما انرژی میگیرم.
از همینجا عید نوروز رو بهتون تبریک میگم. آرزو میکنم که سال قشنگی کنار عزیزانتون داشته باشید، به همه آرزوهای قشنگتون تو سالی که پیش رو دارید برسید. سال نو برای هممون پر از عشق، سلامتی و صلح و آرامش باشه. مرسی که مثل همیشه تا آخرین ویدیو همراه من بودید. سال نوتون مبارک.